تلویزیون ارتباط دهنده افغانستان. اظهارات زید و نقیز در مورد آغاز گفتگوی طالبان با امریکا در قطر. کچیری بل پرز دادوی سر بزاکره و تی زی پکر کومه چی خلق شا خلق دیو او خلق منیل خلق دیو خلق خبر منی. نگرانی مهاجران افغان در پاکستان از اخراج اجباری از آن کشور. و متهم شدن روسیه از سوی بریتانیا مبنی بر خطرناک ساختن وضعیت در کشورهای بالتیک. فبروری سال 2015 میلادی و این مجموعه خبری با من پریسا ابراهیمی تا نیم ساعت دیگر از آریانا نیوز و آریانا خوش آمدید. مشروع خبرهای این ساعت، حکومت افغانستان و کاخ سفید هر گونه مذاکرات میان امریکا و طالبان را رد می کند. سخنگوی رئیس جمهور می گوید هر گونه گفتگو با مخالفان مسلح دولت را افغانها رهبری خواهند کرد. پیش از این برخی رسانه های غربی به نقل از یک مقام ارشد طالبان گزارش داده بودند که دور نخست گفتگوها میان امریکا و طالبان ناوقت روز پنجشنبه در قطر آغاز شده است. جزئیات بیشتر از همکارم نصرت پارسا. قطر بار دیگر خبرساز می شود. به ویژه اینجا دفتر سیاسی نماینده های طالبان در شهر دوحه. این ساختمان یک سال پیش شاهد بلند شدن پرچم سفید رنگ طالبان بود. یک مقام ارشد گروه طالبان در قطر بروی ترس گفته که دور نخست گفتگوها میان نماینده های امریکا و طالبان ناوقت روز پنجشنبه صورت گرفته و دور بعدی آن قرار است روز جمعه انجام شود. ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان میگوید تا هنوز هیچ درخواست برای مذاکره از نماینده های طالبان در قطر صورت نگرفته است. ټول خلک هلته پیژنیم چې په قطر کې دي، هغه واقعي خلک دي او واقعي هیئت دي او له مدبر خوند ته نږدې خلک دي او پیژندلې سیری دي. دا ټول ماته معلوم دي پیژنم. یعنی مذاکره به اونا سود خود نو کچیری بل پرز د دوی سره مذاکره وسی زه فکر کوم چې خلک ښه خلک دي او خلک منلي خلک دي او خلک خبره منی مذاکرات به بیا ځای نه. کاخ سفید هر گونه مذاکره با طالبان را رد می کند. یکی از سخنگویان رئیس جمهور اوباما گفته است امریکا از روند پشتیبانی می کند که طالبان و افغانها برای رسیدن به یک توافق روی یک میز کنار آیند. کاخ ریاست جمهوری هم تاکید می کند که هر گونه مذاکره درباره صلح را افغان ها رهبری خواهند کرد. ستاسو په نظر یا ستاسو در معلومات لمخینه سو ساعت روست شروع کرد یا شروع کردون که دا آغاز دا امریکایان و دا طالبان و ترمنزه زمین حیث دا افغان پا دیره بیتا حیث ندارم. دا امریکا و دا طالب دشمنی په خپل زکی چې چه خیلی سر حل کهی و پا چه شکلی حل کهی پا کم زکی سر کینی واشنگتن که سر کینی که پا قطر کینی دا طالب و دا امریکا موجود. خود افغان افغانستان په مورد که بحث کهی نو دا د امریکا حق هم نه ده او امریکا باید دا حق ځان ته ورنکړي. د افغانستان حکومت، د افغانستان جمهور رئیس، د افغانستان ارګانونه باید په دې رابطه جدي تصمیم ونیسي. اخیرا انتظارها برای آغاز گفتگوهای صلح در افغانستان بیشتر شده است. در ادامه سفرهای پی هم مقامهای پاکستانی به افغانستان، راحل شریف رئیس ستاد ارتش پاکستان روز سه شنبه به کابل آمد و درباره گفتگوهای اظهار داشت که طالبان افغان برای آغاز مذاکرات رو در رو آمادند، اما در انتظار اینند تا ملا عمر حرف آخر را بزند. برای نخستین بار در ماه آینده میلادی مذاکرات رو در رو میان حکومت افغانستان و طالبان مسلح به همکاری پاکستان آغاز خواهد شد. برخی رسانه‌های غربی منتشر کردند که لوی دیرسیز ارتش پاکستان در سفر اخیرش به کابل گفته است که گروه طالبان آماده آغاز گفتگوهای صلح‌اند. در همین حال سخنگوی رئیس جمهور غنی میگوید که تاکنون هیچ گونه مذاکراتی با طالبان صورت نگرفته و پس از این جزئیات این گونه مذاکرات در دسترس افغانها قرار خواهد داده شد. هم گزارش ببینید در این مورد. پس از 13 سال جنگ خونین
برای نخستین بار مقام های پاکستانی میگویند که اسلام آباد برای وادار ساختن جنگجویان طالب برای آغاز مذاکرات صلح آستین برزده است. بر اساس یافته های رسانه های غربی، مقام های غربی نیز از احتمال برگزاری نشست دولت افغانستان با شورشیان طالب در ماه آینده سخن گفته می افزایند. لویدرستیز ارتش پاکستان در سفر اخیرش به کابل طالبان را آماده خاموش ساختن شعله های جنگ افغانستان دانسته است. من فکر میکنم که پاکستان یک چال و فریب دیگری را برای انداخته که هم برای جهانیان بفهمند که این در راه اسلام کمک میکنه و هم در افغانستان نفوذ خود زیاد بکنه. از این خاطر است که میان سفرها میکنن، وعده ها میدن، وعده های چربنر میدن. اگر ما با وعده های از این فریب بخوریم، ما تقریبا نفوذ پاکستان در افغانستان قبول میکنیم. پاکستان باید امتیازاتی بیشتر از هر کشوری در باب افغانستان داشته باشه، به دلایل اینکه از هر کشوری برای آسیب رسانی به افغانستان مستعدتر است. رئیس جمهور غنی که میراثدار ناکامترین پرونده صلح است، در مورد چگونگی مذاکره با طالبان مشوره ها با سران احزاب سیاسی و رهبران جهادی را آغاز کرده است. او در دیدار با حامد کرزی رئیس جمهور پیشین و شمار از سران قومی گفته است که پس از این جزئیات هر گونه مذاکره با گروه های شورشی را در دسترس افغان ها قرار خواهد داد. اما سخنگوی رئیس جمهور میگوید که تا کنون هیچ مذاکره با طالبان آغاز نشده است. مسئله اساسی این است که تا کنون با طالبان هیچ گونه مذاکره‌ای صورت نگرفته است. موقف رئیس جمهور این است در صورتی که مذاکره با کسی صورت گیرد، افغان‌ها از جزئیات این گفتگوها آگاه خواهند شد. افغان‌ها بیش از 4 دهه را در بحران و جنگ گذراندند. دولت افغانستان و جامعه جهانی نیز از سالها بدین سو در تلاش وادار ساختن طالبان به میز مذاکرات صلحند. اما این تلاش ها تا کنون نتوانسته جنگجویان این گروه را به ترک خشونت وادارد. رئیس جمهور آمریکا میگوید کشورش با اسلام نه، بل با بنیادگرایان که اسلام را به انحراف کشانده اند در جنگ است. آقای اوباما تاکید کرده که گروه های حراس افغان چون القاعده و دولت اسلامی با اسلام هیچ ربطی ندارند. از همین رو باید کشورهای جهان سهم خود را در مبارزه با حراس افغانی ادا کنند. جزئیات بیشتر در این مورد از همکار محمد فرشاد صالح. حراس افغانی از پدیده های خشونتبار است که نه تنها افغانستان بل جهان از انجام حملات خونین آن رنج میبرد. رئیس جمهور آمریکا در نشست 3 روزه‌ای که به منظور پیکار با بنیادگرایی در پایتخت این کشور دایر شده است، در برابر نمایندگان 60 کشور جهان تاکید می‌ورزد که گروه‌های دهشت افغان با دین اسلام هیچ ربطی ندارند و آنان بسیاری از مسلمانان آمریکا و کشورهای دیگر را نگران و بیمناک ساخته است. القاعده، گروه داعش و دیگر گروه‌ها مانند آنان خود را رهبران دین و جنگجویان مقدس برای دفاع از دین اسلام می‌دانند و این پروپاگاند را برای انداختند که آمریکا و غرب در کل در جنگ با اسلام است. ما با اسلام در جنگ نیستیم، با کسانی در جنگ هستیم که اسلام را به انحراف کشیدند. شماری از آگاهان و فعالان جامعه مدنی افغان گفته های رئیس جمهور آمریکا را برای تقویت ثبات در جهان مؤثر می دانند، زیرا حراس افغانی تهدید در برابر جهان است. دنیا با هم متحد شدن و ذهن واحد دارن که علیه افراطیت باید مبارزه صورت بگیره، به خاطر اینکه نظم و امن و ثبات و توازن دنیا بر هم نخوره. در همین حال برخی نهادهای دفاع از حقوق زنان و کودکان از استفاده این قشر در حملات حراس افغانانه از سوی دهشت افغانان ابراز نگرانی می کنند. اطفال وادار به این می ساختند که اونها هم برن عملات انتحاری را انجام بدن. موجودیت این گروه ها و آمدنشان و یک مشارکتشان در حکومتی می تانه که یک زنگ خطر باشه به تمام زنهای افغانستان. و تازگی برخی از رهبران جهادی در کشور اظهار داشتند که حراس افغانان برای بدنام سازی اسلام اعمال خود را به این دین ربط می دهند. یک پسر 10 ساله و یک دختر 1.5 ساله در ناحیه 8 شهر هرات از سوی افراد ناشناس به شکل فجیع به قتل رسیدند. مسئولان در شفاخانه هرات میگویند جسد سربریده یک کودک 10 ساله و جسد یک دختر 1.5 ساله که خفه شده بودند به بخش طب عدلی این شفاخانه انتقال داده شدند.
منبع میگوید ارصاد این دو تن از جاده باغ نظرگاه شهر هرات یافت شده است. یک منبع امنیتی با تایید این خبر میگوید هنوز به درستی مشخص نیست که چرا این دو کودک خردسال به قتل رسیدند. عبدالرؤوف احمدی سخنگوی پلیس هرات میگوید تحقیقات برای شناسایی عاملان این رویداد آغاز شده است. مهاجران افغان در پاکستان نگران آنند که از سوی دولت پاکستان به گونه جبری اخراج شوند. در حالی که زمینه زندگی در افغانستان هنوز هم برای آنها فراهم نشده است، دولت پاکستان به هزاران مهاجر افغان دستور داده است که این کشور را ترک کنند، زیرا شورشیان از وضعیت آنها برای فعالیت‌های هراس افغانانه در خاک آن کشور استفاده می‌کنند. جزئیات بیشتر از همکارم فهیم نوری. افغانهایی که از وضعیت نابسامان کشورشان فرار کردند و در آرزوی یک زندگی بخورنمیر به پاکستان پناهنده شدند. اکنون که پس از دهه ها اندک زندگیشان سر و سامان گرفته از بازربلاجل خروج جبریشان از این کشور مواجهند. به تازگی دولت پاکستان تا ماه دسامبر سال جاری میلادی با آنها مهلت داده است که به کشورشان برگردند. تمام کسب و کار من در اینجاست. کسب و کار پدر و برادرم اینجاست. من از دولت‌های افغانستان و پاکستان می‌خواهم که برای ما وقت بیشتر دهند. تا پایان دسامبر زمان خیلی کمی است. برخی از گروه‌های حقوق بشر می‌گویند که افغان‌ها قربانی ناکامی پاکستان است که نتوانسته است به خشونت‌های شبه نظامیان تا کنون پایان دهد. اما وزارت خارجه پاکستان آن را رد می‌کند. اگر آنان پناهندگانی هستند که ثبت نام نشدند، به این معناست که آنها بیگانه های غیر قانونی هستند. به همین خاطر آنها در این وضعیت هستند. وضعیت نامطلوب. تروریست ها می خواهند که آنها از حالت آنها سود ببرند، چون آنها نمی توانند پیش پلیس بروند. با این حال مهاجران افغانی که به تازگی به افغانستان برگشتند با مشکلات زیاد مواجه شدند. ما از کنر هستیم، اما به دلیل آنکه سرک ها بسته است در اینجا مانده ایم. مردم منتظر باز شدن سرک ها اند. سرنوشت این مهاجران در حاله ابهام و وابسته به تلاش های دولت افغانستان است تا اسلام آباد را قناعت دهد که هنوز زمینه زندگی برای آنها در افغانستان فراهم نشده است. در ادامه هم رادیوهای خارجی با همکاری رادیو باید این خبرها خوش آمدین. اتاق تجارت صنایع کشور میگه در 13 سال گذشته حکومت در پروژه های خود از تولیدات داخلی استفاده نکرده و این مسئله تولیدات داخلی را صدمه زده است. از سوی هم شماری از آگاهان اقتصادی تاکید دارند که پس از این دولت باید پالیسی خود را در برابر تولیدات داخلی تغییر دهد. گزارش ببینید در این مورد. در 13 سال گذشته دولت افغانستان و حامیانش پروژه های زیادی را در کشور عملی کردند، اما مسئولان اتاق‌های تجارت و صنایع می‌گویند در این پروژه‌ها از تولیدات افغانی هیچ استفاده نشده است. آنان تأکید می‌کنند که اگر دولت از تولیدات داخلی استفاده و حمایت می‌کرد، اکنون وضعیت تولیدات داخلی بهتر می‌بود. اگر دولت در طول 13 سال 14 سال از تولیدات داخلی ما استفاده می‌کردند، حالا ما 2 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری داریم، شاید دیر 2 میلیارد دلار می‌داشتیم. اتحادیه صنعتکاران افغانستان نیز به این باور است که اگر حکومت کنونی تولیدات داخلی را حمایت کند، تولید کنندگان بخش بزرگ ضرورت‌های دولت را مهیا می‌کند. فسادی که وجود داشته در گذشته البته نخواسته اینا که از تولیدات افغانستان زیادتر استفاده شود، به این خاطر بوده که اونا اکثر از قراردادها، اکثر از چیزهایی که صورت می‌گرفته اینا از اموال خارجی، اموال وارداتی استفاده می شده. شرکتونو چون خصوصی سکتور دی اغوی هر اغا چرانی ولی دوی ترزان تمام شوید که پاکستانی دی که اغا ایرانی دی. نو متاسفانه چی دو اروان دا دولتی دارات سخا اغوی نیدی تاقیب شوید، اغوی نیدی پلاتل شوید، اغوی تنیدی ولی شوید تاسو والی بحرانی تولیدات رانیسی. زکا تر اغا چی منگا بحرانی تولیدات رانیسو اغی پوریزمونگ داخلی تولیدات روش نشکوله. وزارت تجارت به این باور است که پیش از این مردم از تولیدات کشور آگاهی نداشتند و پس از این تلاش‌های صورت خواهد گرفت تا دولت از تولیدات داخلی استفاده کند. تمام کالاهای مورد نیاز نیروهای امنیتی افغانستان، مامورین ملکی افغانستان که در افغانستان تولید میشه، اولویت بر تولیدات داخلی داده میشه.
پیش از این حکومت افغانستان گفته بود که برای رشد تولیدات داخلی فرصتهای را مهیا می سازد. اما تولید کنندگان هنوز هم از نبود امکانات شکایت دارند. در ادامه هم توجه کنیم به نرخ اسعار خارجی در بدل پول افغانی در بازار امروز کابل. یک دلار امریکایی 57 افغانی و 30 پول، یک یورو 65 افغانی و 40 پول، یک پوند انگلیسی 87 افغانی و 60 پول، یک درهم امارات 15 افغانی و 60 پول، 1000 تومان ایرانی 16 افغانی و 70 پول و 1000 کلدار پاکستانی 563 افغانی. خبرها از داخل کشور ادامه دارد، اما پیش از آن یک وقفه کوتاه. به ادامه این خبرها خوش آمدید. فیروز قربانی یک رویداد مبهم از آتش زدن تا جان باختن. پلیس کابل از پیشبرد پرونده او سخن میزند و معلومات منتشر شده درباره علت این خودسوزی را دور از حقیقت میداند. اما پیش از این منابع نزدیک به فیروز به آریانا نیوز گفته بودند که فیروز به دلیل تجاوز جنسی به معشوقش خود را آتش زد و نامه بجا مانده از او را ثابت کننده حرفهایشان عنوان میکنند. بیشتر از این در گزارشی از فرهناز فروتن. فیروز جوان 23 ساله و قربانی یک ماجرای مبهم. پلیس کابل از پهلوهای پرحاشیه این داستان حرفهایی دارد. بر اساس معلومات بخش تحقیقات جنایی فرماندهی پلیس کابل، فیروز پس از خودسوزی توان سخن زدن را داشته و در اظهاراتش در بیمارستان عاجل کابل امرجنسی همان حرفهایی را گفته که در نامه اش نوشته بود. با این حال پلیس کابل برای درک حاشیه های پرماجرای این داستان جنجالی از شهروندان کابل میخواهد تا خونسردیشان را حفظ کرده و برای تکمیل شدن تحقیقات جنایی صبر داشته باشند. انگیزه قضیه به ترتیبی که نشر شده ما قضیه را که کار کردیم به او ترتیب نیست. موضوعاتی که در خور مطبوعات داده شده فعلا نشانهایی وجود داره که حقیقت نداره. ما قضیه را همزمان تحت پایگرد ما قرار است، منطقه به خاطر موضوعات کشفی که فعلا ملحوظات کشفی وجود داره و حفظ آبرو و سیانت مشمولین که در این قضیه وجود داره، فعلا نمیتونیم موضوع را در مطبوعات به نشر برسانیم. همزمانی که قضیه تکمیل شد و ما نشانهایی به کشف قضیه داریم، تمام جریانات به سام عمتانای عزیز و مطبوعات خاطر رساندیم. پلیس میگوید در نخستین ساعتی که اظهارات فیروز را در بیمارستان امرجنسی گرفته است، حالش بهتر به نظر میرسید و سپس به بیمارستان استقلال کابل منتقل شد. اما مسئولان در این بیمارستان میگویند سوختگی بدن فیروز بالاتر از 80% بود. توسط اشخاصی که در شفاخانه استقلال دکتر سیبایی که هست، فیصدی از این مریضا را فوق العاده بلند تثبیت کردن و در عین زمان مریض بعد از ساعتها وضعیت عمومیش خراب شد، چون فیصدی سوختگی فوق العاده بالا بود، سبب مرگ مریض شد. چقدر بود فیصدی؟ از 80% بالا بودن سوختگی مریض. پس از نشر گزارش اختصاصی از طریق شبکه آریانا نیوز در مورد این رویداد، مردم در صفحات اجتماعی خواهان پیگرد عاملان این رویداد شدند. در پایان هم توجه کنیم به وضعیت آب و هوای کشور. کابل بارانی، بلندترین درجه حرارت 10، پایین‌ترین 4. هرات بارانی، بلندترین درجه حرارت 20، پایین‌ترین 12. مزار شریف بارانی، بلندترین درجه حرارت 16، پایین‌ترین 9. جلال آباد بارانی، بلندترین درجه حرارت 17، پایین‌ترین 10. کندهار نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 27، پایین‌ترین 12. و کندهار نیمه آفتابی، بلندترین درجه حرارت 27، پایین‌ترین 12. و سرانجام غزنی بارانی، بلندترین درجه حرارت 11، پایین‌ترین 2 پیش بینی شده است. از همتون به خبرهای این ساعت آرینا سپاسگزارم. و اما در ادامه همکارم اسماعیل عباسین میزبان امشب برنامه پس از خبر با شماست. عباسین سلام، و موضوعی که در برنامه امشب پس از خبر قرار است رویش مکس شد و برای اون موضوع صحبت شد، کدام موضوع هست؟ پرنیسا تاسی او گران لیدون کو تا سلامونه او درناوی ولانده که اما دا کندوز ولایت دا افغانستان یو لحق و ولایتونو چخه دا چه پا تیرو کلونو که دا بیلا بیلو نخوالو شاهدو لیوی خوا تر یو بری دا پور نامنه پا دی ولایت که حقا صدی چه دا کندوز ولایت دا اوسیدون که جوان دا تیرخ کرده و تر چنگه دا زمکو غاسبین جنسی تجاوزون او دا غراز نور گرنستون زی دا بیروزگاری چخه واخلا بیا تر
اجتماعي ژوند پورې په دې ولایت کې لکړاونو سره مخ یو اوس نوې والی ټاکل شوې ده محمد عمر صافی دا چې د بپراتون کې د کندوز لپاره څه کارونه وکړي شي وکنه پر دغه موضوعاتو بل نوموړي سره بحث وکړو. تشکر شما هم دعوت میکنم بیننده برنامه پس از خبر با همکارم باشین. شب همه شما خوش. خداوند نگهدارتون.